با یاد و نام خداوند مهربان، هموطنان عزیز سلام، بیننده خبرنامه هستید. ایام میلاد النبی هست. خدمت همگی هموطنان عزیز تبریک عرض میکنم، بلخصی که از فردا هم آغاز هفته زیبای وحدت و اخوت اسلامی است. امید که کشور ما از همه بدی ها به برکت ایام به دور باشه. چند روز پیش کشته شدن المصری، یکی از کلیدی ترین اعضای القاعده در ولایت غزنی، توسط نیروهای امنیتی کشور صورت گرفت. به واقعیتش یکی از مهمترین اتفاقات و دستاوردها بود و هست. منتها به گفته جناب مرتضی مشاور ریاست جمهوری، نفهم چرا چندان مورد استقبال رسانه‌های ما قرار نگرفت. خود آمریکایی‌ها هم این خبر را پوشش نمی‌دهند، چون می‌دانند که اگر دنیا را خبر کنند قاب از چهره طالبان برداشته میشه و روابط محکم طالبان و القاعده افشا میشه و آبرویشان میره، به خاطر همون پیمان صلحی که با طالبان داشتن، چرا که در اونجا گفتن که طالبان هیچ ارتباطی با القاعده نداره. طالبان هم مشخص است که چرا خب خود گرفتن، اما رسانه های داخلی و نهادهای داخل افغانستان چرا برایشان ای اندازه بی اهمیت است؟ باور کنید بیش از حد از خود بیگانه شدیم و مرغ همسایه برای ما شده غاز. اگر این نمی فرد توسط نیروهای آمریکایی کشته می شد، باور کنید که تمام دنیا واویلا می شد و تبریکات بود و ترفیعات بود که برای افراد دادن می شد. اما چون نیروهای خودی انجام دادن، نفهم چرا بی ارزش باید جلوه داده شود. از اون طرف هم حتی اگر خبرش توسط رسانه‌های انگلیسی و آمریکایی نشر می شد، باز هم مطمئن باشید که رسانه‌های داخلی چرخمی برنامه می‌گرفتن و میزگرد و گفتگوی تلفنی و کارشناس‌های زبده بود که تمام رسانه‌ها را اشغال می‌کردند رابطه با کشته شدن المصری. خیر، فقط بدانید که این فرد سال‌های طولانی تحت تعقیب آمریکا بوده و یکی از اعضای کلیدی القاعده به شمار می‌رفت. فتوا هم فقط فتوای علمای پاکستان. وضعیت جاری کشتار مسلمانان در افغانستان باعث شده که محافظه کاری علمای دینی در سراسر جهان بسر آید. صبرشان دیگه بسر آمد و چند روز پیش رئیس اتحادیه علمای اسلام جنگ در افغانستان را حرام خواند. در رسانه ها دیدید. بعدش هم جمعیت 3000 نفری از علمای داخل کشور جمع شدند و جنگ فعلی را حرام خواندند. دو روز پیش هم علمای بنگلادش فتوا صادر کردند که جنگ افغانستان حرام است. امروز هم سازمان همکاری های اسلامی با نشر اعلامیه از افزایش خشونت های اخیر افغانستان ابراز تأسف کرده و خواستار صلح و آتش بس شده. این موضع گیری روشن علما باعث شده که طالبا واکنش نشان بدن، چون که یک جای نبود، دو جای نبود، از داخل و خارج و نهادهای بین المللی اسلامی. سخنگوی طالبان در اعلامیه گفته که فتوا دادن و ناجایز خواندن این جهاد بزرگ از سوی بعضی به اصطلاح نشست های علمای داخل و خارج از کشور قابل تأسف است. و در بخش دیگری او از همین بیانیه‌شان علما را درباری خطاب کرده و فتواها را هم فرمایشی گفتن. بله دیگه، حتما باید شیخ فتوا دهنده همون شیخ باشه که ایشان در مدرسه‌اش در همون جا درس خواندن که قابل قبول برای ایشان باشه، یا هم نفهم که فتوا از جای دیگه قبول نیست، فقط و فقط فتوا مختص به ملاهای پاکستانی شده. الله اعلم. آقای فرستاده، آقای ویژه، آقای ناامید، این روند برخورد طالبان با مذاکرات صلح باعث شده که یک نفر بسیار دلخون باشه و او هم کسی نیست غیر از خلیلزاد که وضعیت فعلی و جاری افغانستان دستپخت ایشان است. جناب خلیلزاد، نماینده ویژه آمریکا در امور صلح افغانستان، همزمان با آغاز همین دور تازه سفرهای خود به منطقه ابراز ناامیدی کرده که خشونت‌ها بر رغم تعهدات انجام شده کاهش نیافته. خب کسی نیست به ایشان بگه که طالبان مهمترین کار را که جنگ نکردن و نکشتن خارجی‌ها بود انجام دادن و حالا اگر به یک بخش بسیار خردترک و بی اهمیت همو موافقتنامه صلحشان پایبند نیستن، شما زیاد دلخون نباش. شما که نام خدا تمام امکاناتتان را کش کرده به پاکستان برده روانید، میروید بخیر. دیگه چه اهمیتی داره؟ کشته از ما، بیوه از ما، نمیفهم یتیم از ما، سرباز و جوانی کشته میشه از ما، سرک و پلچک و مسجد و شفاخانه و کورس آموزشی که هدف حمله قرار میگیره از ما. دیگه همی که طالبای کرام باید ناامید باشن جناب خلیلزاد، چرا که طالبای کرام سخت و محکم به پیمان صلح پایبند هستند و برعکس در هلمند شما از نیروهای ما دفاع میکنید، در میدان وردک شما در دفاع از نیروهای ما بمباران میکنید، در و تازگی هم در غزنی تا
طالبای کرام در دفاع از ما بمباران کردید. شما خودتان بیشتر همون پیمان صلح دوحه را زیر پای کردید. طالبان حتی یک خارجی را هم تا 9 ماه اخیر نکشتند. ننگرهار ولایت درجه اول اصلی، در حالی که بسیار از ولایت با کمبود بودجه دست و پنجه نرم میکنند و ولایتی هم به عنوان درجه دو و درجه سه هستند که بوی پول و بودجه به مشامشان نمیرسه، اما در ولایت همیشه بهار ننگرهار بعد از رفتن والی جدید اتفاقات زیادی در ولایت افتید. یکیش تنها همو خریداری و توزیع 2 میلیون دلار پشخانه بود که در ولایت توزیع کردند. به تازگی هم در ولایت یک پارکک باغچگک خورترک جور کردن به یادبود ناکامورا، همون دکتر ژاپنی که طالبای کرام میشانه به زور به سفر آخرت روان کردن. ساخت همی پارک یادبود مصرفش شده باشه به نظر شما چند؟ 16 میلیون افغانی برای همین پارکی که عکس در تصاویر میبینید که یک جیری من فکر نمیکنم باشه. البته یاد دکتر ناکامورا رو فراموش شدنی نباید باشه برای ما، چرا که در مقایسه با بسیار از مقامات فعلی ایشان بیشتر و خالصانه تر برای آبادانی افغانستان کار خدمت کردن. اما ما هم از نزدیک ندیدیم، فقط در رسانه ها دیدیم و شنیدیم همین پارک که چه اندازه است و چه رقمی. شاید دروازه و همون زنجیرهای گرد سایه پارک از طلا باشه یا هم از نقره، شاید دیگر رقم خود نمیشه. 16 میلیون برای ساخت چند صد متر پیاده رو و هموارکاری یک جریب زمین مصرف کرد. خلاصه ولایت هم ولایت درجه اول، پشت درجه دو سه چندان نگردید. خبر دارید که لویس آرنوالی چندین تن به شمول والی بر حال ولایت هرات دیگه خدمت شما عرض شده، سه عضو شورای ولایتی و رئیس اتهامی ولایت هرات به اتهام فساد اداری به محکمه معرفی کرده. امروز در نشست عمومی مجلس نمایندگان این موضوع مطرح شد و بعد از اینکه میررحمان رحمان رئیس مجلس برای تشکیل هیئتی از سوی نمایندگان هرات یک دستور صادر کرد، با درگیری و برخورد فیزیکی دو عضو مجلس این دستور استقبال شد. ببینید والی هرات مربوط به کدام کمیسیون است؟ نه والی هرات مربوط به کدام کمیسیون است؟ نه اما نکته جالب در این قضیه برخورد فیزیکی بود که وکلای هرات در این قضیه دخیل نبودند، بلکه جناب حسینزاده نماینده لوگر بود و حمیدی نماینده پکتیا که با هم دست به یخن شده بودند و برخورد فیزیکی را انجام داده بودند. به شکل بعض وقتا میشه که دیگه آش از خود کاسه کردم داغ‌تر باشه. اما وضعیت پارلمان به خیال وخیم‌تر از این گپ‌ها باشه و امکان داره هم شود، چرا که یکی از وکلا بسیار ترسیده بودن که سواد چاقو کشی نشه در پارلمان. ببینید به رسانه ها و به مردم یک سند علنی در دستش می دهیم که اولیسی جرگه را به عنوان بدماشخانه، به عنوان پهلوانخانه معرفی می کند. ما اصول وظایف داخلی داریم، رو به روی شما برخورد فیزیکی می شود، فردا اینجا کشته میشن، اینجا سلام یارن، اینجا با کارت کسی رو میزنن. چرا ما شما 250 وکیل به خاطر دو وکیل یا ده وکیل بدنام میکنید؟ امیدوار هستم که امو شنگ نظامی خود استفاده کنین، قانون تطبیق کنین. تشکر. بله، یه هم از پارلمان، اما قرار است همی پارلمان چند وقت دیگه به نامزد وزرای معرفی شده توسط دولت رأی اعتماد بدن. در همین زمینه خب مشکل و یا انتقاد ایست که بسیاری از همین وکلا پیش از این گپا خودشان به پیش نامزد وزرا تشریف فرما شدند و اظهار ارادت کردند و لذا احتمالی که وزرای صحیح و کاردرست انتخاب شده ای وکیل صاحبای ملاقات کننده به چالش مواجه ساختند. امروز یک تن از وکلا حرف خوبی زد، گفت که امون لیست مراجعین همین نامزد وزرا را نشر بکنید تا معلوم شود که چه تعداد وکلا پیش هر کدام از نامزد وزرا رفتن. شاید منظور ایشان این باشه که همون ساخت و پاخت ها را برملا بکنن. نه این فهم دیگه. ببینید چرا از این وکلا پرسان نمی شود؟ این را هم من پرسانشان اینجا دادم که کاندید وزارای که میاد باید لستی وکلا را ارائه کنم.
قبل از باید لیست وکلار را کند که در این مدت کدام وکیل در دفتر این آمد، از اینا چی خواست و چی امری داده شد. امروز به ده ها اسناد در رسانه ها منتشر میشه که مقرری های فوق العاده و دزدیش نوشته شده که وکلای کار میکنه. من که کار نکردم، من چرا بدنام شوم؟ وکلای کی کار نکردن چرا استاد نمیشون؟ بعضی میگه چرا تمام وکلا رو متهم میکنی؟ چرا از یک وکیل گناهکار دفاع میکنی؟ چرا از او همراهی میکنی؟ چرا دو مهمان خانه میری پلاو چلاو میخوری؟ اما از این پارلمان بعید به نظر میرسه که نتیجه دلخواه ملت از او برای، یعنی وزرای برای که کارآمد باشن. دلیلش اینی هم دلیلش یک زازه است و کل پارلمان زنده باشن جناب زازه. لیکن د ولسی جرګې د دارالنشأ پر فساد باندې مو سترګې پټې کړې دي، پر تبعیض او تعصب باندې مو سترګې پټې کړې دي. یا خو په دې ټولو کې ورسره شریکان یو، او یا خو زازای صاحب دومره زور لري چې په دغه ټولو اموراتو کې دغه کولای سي مداخله کولای سي. ښاغلی زازای صاحب چې دغه خپل کور ته ځي، شخصي سفرونه کوي، دغه مصارف یې د کومې خوا څخه کیږي؟ ځینې وکیل صاحبان ته دوه نفره، درې نفره، څلور نفره فوق العاده NTA ورکول کیږي، بالمقطع ورته دغه کیږي. لیکن ځینې وکیل صاحبان ته بیا هیڅ هم نه ورکول کیږي. په ولسی جرګې کې اصلاحات رانولي، ماته رحماني صاحب د ولسی جرګې رئیس نه دی، ماته ښاغلی زازای صاحب د ولسی جرګې بی تاجه باچا د ولسی جرګې دغه دی رئیس دی. یوه ورځ نه ده، دوه ورځ نه دی، په هر موضوع کې زازای صاحب صاحب نظر دی. په هر موضوع کې د وکیل جواب د رحماني صاحب پر ځای باندې زازای صاحب ورته ورکوي. یوه ورځ، دوه ورځې، درې ورځې، څلور ورځې، پنځه ورځې، تر کومه وخته موږ ولې دومره توهین او تحقیر کیږي؟ بله، جناب زازای زرنگ هستن و زیرک که غیر از این اگر نمی بود حساب بکن 200 چند وکیله ایشان سر یک انگشت خود میگردانن و کار خود میکنن. اما زرنگی همیشه به کار میه. نمونش هم این تصویر تقدیم شما. بله، با فیسبوک در خدمت شما هستیم. از مختار وفایی شروع میکنیم، از خبرنگارای خوب کشور، که یک مؤسسه نوشته کردن یک مؤسسه بریتانیایی 350 جنگجوی طالب را برای ماین پاکی در بدل 230 پوند دستمزد ماهیانه استخدام کرده است. و در ادامه ایشان نوشته کردن که کلدار میگیرند و ماین میکارند، پوند میگیرند و دوباره خونسا میکنند. سید محمد حسینی هم نوشته کردن عربستان به تحریم فرانسه رأی منفی داد، چون رأی مثبت به تحریم با منافع ملی آن کشور هماهنگ نبوده است و به باور ایشان عربستان بر اساس منافع ملی خود عمل میکند نه اسلام. امان فصیحی هم با نشر توییت خلیلزاد و ناامید بودنش نوشتن امیدوارم آقای فرستاده به این نتیجه رسیده باشد که ای طالب است که اراده جدی به صلح ندارد، نه حکومت افغانستان. عکس‌های خبری هم تقدیم شما. دو کاریکاتور زیبا هم ببینید.
امید که این برنامه خبرنامه هم طرف توجه شما قرار گرفته باشه. تا فرصت بعد شما رو به الله پاک می‌سپارم.